Hi guys, welcome to my channel. Today I will show you one of the most historical parks in Karaj. As you can see, there are very tall and bold trees in this park. Today is Thursday, which is the weekend in Iran, and it's busier than other days. Please watch the full video and don't forget to like and subscribe. مرسی بریم بیا اینم بزن Allah'ım. بعد چیز شد Haydi. انگار انگار دل تنگم تو من تنها چیزی در دنیا چی بگم من سرش دل الان آره شما داریم میگیم از اول فسق وجود دختر همه چیز فرما اینا چاپشون هم دارم مثلا این چاپش هم دارم اونجا رو ببینیم بریم.
بگیرم بیرون زدم نداشت.
خوشحال شدم دیدم. خداحافظ. برید دکتر جان. دروغ نگم 10 دقیقه یه رب شد. خسته ای که اسکوتر نمیشه. نه نه نمیخوام به روت بیارم اصلا ناراحت نمازه برو خونه. اونم خدای لفاف درست. نه درست اونجا درست. هر کدوم زدی بردی. تو بعیده باز میریم یه جای بهتر. میریم